خانه های خالی ستاره. یکی بود یکی نبود زیر گنبد کبود، گوشه ای از این جهان یه خاله ستاره بود، یه خاله ستاره بود. از درخت قصه ها خاله رفت و قصه چی به همه ستاره ها، روزی یک قصه رسید، روزی یک قصه رسید، روزی یک قصه رسید، روزی یک قصه رسید. سلام ستاره قشنگم، قصه امروز قدرت دوستی و تعادل. یکی بود یکی نبود زیر گنبد کبود، تو این جهان بزرگ و پهناور 4 دوست قدیمی بودن که همه اونا رو می شناختن. اسم این 4 تا دوست خاک، آب، هوا و آتش بود. اونها همدیگه رو نمی دیدن، اما از وجود هم آگاه بودن و به همدیگه احترام می گذاشتن و با قدرت دوستی خودشون چرخ بزرگ دنیا رو می چرخوندن. اما روزی از روزها از تاریک ترین آسمونهای دور هیولای یک چشمی روی زمین افتاد که از قشنگی و زیبایی زمین حیرت کرد و به خوشی و شادی زمینی ها حسادت. هیولای یک چشم حسود تصمیم گرفت نظم و زیبایی های زمین رو به هم بریزه. اونقدر گشت و گشت و پرسید و پرسید تا فهمید این زیبایی ها همه زیر سر 4 دوست قدیمیه. اون در گوش قاصدکی گفت: برو به خاک بگو، آتش همه جا گفته قدرت اون از خاک بیشتره. بگو آتش گفته خاک به هیچ دردی. قاصدک کوچولو در باد آزاد شد و تکه تکه شد و روی خاک ریخت و چندین و چند صدا شد و با همه صداهاش در گوش خاک گفت: ای خاک عزیز، آتش همه جا گفته قدرت اون از تو بیشتره و به همه گفته خاک به هیچ دردی نمیخوره. چه آتش خوش خیالی، فکر کرده به همین راحت تو میذارم هر جا دلش میخواد بشینه و پشت سر من بد بگه. فقط کافیه من اراده کنم، میتونم آتشو خفه کنم. خاک درست میگفت. تا زمانی که آتش و خاک با هم دیگه دوست بودن، خاک به آتش صدمه نمیزد، اما اگه دلش میخواست میتونست آتش سرخ و خوشاب و رنگ رو خاموش کنه. کافی بود از دوستش هوا کمک بخواد. خاک با هوا درد دل کرد. آتش دیگه دوست من نیست و هر کسی با اون خودخواه پر از جرقه حرف بزنم دیگه دوست من نیست و من به حسابش میرسم. هوا بی خبر از این دشمنی تازه باد شد و به اقیانوس آبی و زلال وزید و در گوش آب گفت: آب عزیز، دوست قدیمی، سلام. سلام هوای تمیز، چی شده که سراغ من اومدی؟ مدت هاست من و تو همدیگر رو ندیدیم. باد صبحگاهت به من میوزه، اما دلتنگ خودت بودم. بگو ببینم آخرین باری که خودتو دیدم کی بود؟ آه دوست عزیز من، درست 103 سال قبل بود که من و تو قرار شد طوفان بشیم. خیلی سال قبل همدیگر رو دیدیم. حالا چه خبر شده؟ باید هر 4 تای ما جمع بشیم و مشکل خاک و آتش رو با هم حل کنیم، وگرنه دوستی قشنگ ما دشمنی میشه و تعادل ما از بین میره. اوه خدای بزرگ، اگه تعادل ما 4 تا از بین بره، زمین قشنگمون نابود میشه. این خوب نیست، اصلا خوب نیست. آب زلال آبی اینو گفت و آشفته شد. هوا که سبکتر و فرز بود، خودشو به آتش رسوند و همه رو جمع کرد تا بین خاک و آتش وساطت کنه، با کمک آب اونها رو آشتی بده تا تعادل به زمین برگرده. زمانی که هر 4 دوست دوباره بعد از مدت‌های طولانی به هم دیگه رسیدن، چه خبره؟ چه خبره؟ چرا دارین با هم دعوا میکنین؟ از این خاک بپرس،
نمیدونم چرا چند وقت داره منو اذیت میکنه. الانم که بعد از این همه وقت به هم رسیدیم داره منو خفه میکنه. خودتون که دیدین چطور خودشو انداخت روی من. میخواد من از بین برم. آخه من به تو چه هیزم تعریف فروختم؟ چرا با من میجنگی؟ چرا؟ تو همه جا گفتی که من بیفایدم. به همه گفتی تو قوی تر از منی. قرار ما این نبود که کسی پشت سر اون یکی حرف بزنه. قرارمون این نبود که با هم دشمنی کنیم. من دیگه با تو کاری ندارم و اگه به من احتیاج داشته باشی کمکت نمی کنم. راست میگه آتش. من هیچ وقت این حرفو نزدم. باور کنین دوستان، من خوب میدونم که من و خاک به هم احتیاج داریم. هر جا من تون برم خاک منو آروم میکنه. وقتی من میسوزم تبدیل میشم به خاک. من هیچ وقت به کسی نگفتم تو ضعیفی دوست من. من با تو به اعتدال میرسم، همینطور با آب و هوا. آتش روی خاک و بوسید و به اون احترام گذاشت. خاک که آروم شده بود آتش رو بخشید و به دوستاش گفت: من مطمئنم یکی میخواد تعادل ما رو از ما بکیده و ضعیفمون کنه. همینطوره. یکی میخواد عهد محکم ما رو بشکنه و با دشمنی ما رو از هم بیزار کنه. بیاین با هم عهد ببندیم که این دشمنی و که طاقت دوستی ما رو نداره پیدا کنیم و به خدمتش برسیم. باشه. به این ترتیب آتش و خاک و آب و هوا دستهاشون رو در دست هم گذاشتن و متحد شدن تا دشمنی که طاقت دیدن دوستی اونها رو نداره و میخواد قدرت تعادل اونها رو به هم بزنه پیدا کنن و اونو تنبیه کنن تا دیگه هوس نکنه میونه اونها جنگ و دعوا راه بندازه. هر چهار دوست زمین رو زیر پا گذاشتن و همه جا رو به دنبال دشمن بد دل گشتن تا اینکه بالاخره هیولای یک چشم رو پیدا کردن. آب اونو در خودش گرفت و هوا اونو زد. آتش سوزوندش و خاک بر سرش فرو ریخت. هیولای یک چشم که بین این چهار تا دوست گیر افتاده بود دو پا داشت، دو پای دیگه قرض کرد و فرار و برقرار ترجیح داد و از زمین گریخت و دیگه هیچ وقت بر نگشت. تعادل زیبا به زمین زیبا برگشت و دوستان دیرینه تا امروز با هم متحد موندن. خدا حافظ. بالا رفتیم ستاره بود، پایین خاله ستاره بود، قصه رو شید و گفت و رفت، باز بر میگرده خیلی زود، باز بر میگرده خیلی زود. خاله ستاره دیگه چی داره؟ بالا رفتیم ستاره بود، پایین خاله ستاره بود، قصه رو شید و گفت و رفت، باز بر میگرده خیلی زود، باز بر میگرده خیلی زود.